داستان مردی که دستهای دختر خود را برید. در روزگاران قدیم آسیابانی بود که روز به روز فقیر و فقیرتر می شد. او روزی به جنگل رفت تا هیزم جمع کند. پیرمردی که آسیابان تا آن موقع هرگز او را ندیده بود به طرفش آمد و پرسید: چرا اینقدر به خودت زحمت می دهی که چوبها را ببری؟ من هر اندازه ثروت بخواهی به تو می دهم، به شرط اینکه قول بدهی آنچه را پشت آسیاب داری به من بدهی. آسیابان فکر کرد حتما منظور پیرمرد همان درخت سیب است، چون غیر از آن درخت چیز دیگری پشت آسیاب نداشتند. در نتیجه به پیرمرد گفت: باشد، آن را در اختیار شما می گذارم. مرد غریبه از روی بدجنسی لبخندی زد و گفت: بعد از 3 سال برمی گردم و آنچه را متعلق به من است تصاحب می کنم. این را گفت و رفت. وقتی آسیابان به خانه برگشت، همسرش جلو آمد و گفت: چطور شده که ناگهان این همه ثروت به ما روی آورده؟ تمام کشوها و گنجه ها پر از طلا شدند، اما کسی آن طلاها را نیاورده. نفهمیدم اصلا چطور پیدا شدند. شوهرش در جواب گفت: من میدانم، مرد غریبه ای را در جنگل دیدم. او به من قول داد گنجهای زیادی به دست آورم، فقط به شرط آن که آنچه را پشت آسیاب دارم به او بدهم. من هم که می دانستم غیر از درخت سیب چیز دیگری آنجا ندارم، به او قول مساعد دادم. زن گفت: ای وای مرد، او حتما شیطان بوده. او درخت سیب را نمی خواسته، دختر من را می خواسته که آن موقع پشت آسیاب بود و آنجا را جارو می کرد. دختر آسیابان که دوشیزهی زیبا و محجوب بود، تمام آن 3 سال را مطیع و معصوم با خانوادهش سپری کرد تا مهلتش تمام شد و وقت آن رسید که شیطان بدخواه بیاید و او را ببرد. موقعی که قرار بود شیطان بیاید، دختر خود را شست تا مثل برف پاک و سفید شد. بعد با گچ سفید دایره ای روی زمین کشید و وسط آن ایستاد. شیطان زودتر از موعد آمد، ولی جرأت نکرد پایش را درون آن دایره سفید بگذارد. در نتیجه نتوانست به دختر نزدیک شود. عصبانی شد و به آسیابان گفت: زود باش، همه آبی را که در خانه تان است بیرون ببر، تا دخترت نتواند خودش را بشوید. من که نمیتوانم اینطوری او را تصاحب کنم. آسیابان ترسو به هرچه آن مرد گفته بود عمل کرد. ولی صبح روز بعد که شیطان دوباره آمد، دستهای دختر پاک و تمیز بود. چون روی دستهایش گریه کرده بود و اشکهایش دستهای او را شسته بود، طوری که از تمیزی برق میزد. شیطان باز هم نمی توانست دختر را تصاحب کند. بنابراین با عصبانیت گفت: این طوری من نمی توانم به او دست بزنم. دستهای او را ببر. آسیابان وحشت زده گفت: چطور می توانم دستان دختر خود را ببرم؟ شیطان نابکار آسیابان را تهدید کرد و گفت: اگر مطابق میل من عمل نکنی، به جای دخترت خودت را میبرم. پدر که میترسید با ناراحتی قول داد از دستورش اطاعت کند. بعد هم نزد دخترش رفت و به او گفت: فرزندم، اگر دستهای تو را نبرم، شیطان مرا با خودش میبرد. من هم از ترس قول دادم که دستهای تو را ببرم. به من کمک کن و مرا ببخش. دختر جواب داد: هر کاری دلتان می‌خواهد بکنید، من دختر شما هستم. دختر دست‌های خود را روی میز گذاشت و پدر آنها را برید. روز بعد شیطان برای بار سوم آمد.
دختر بیچاره آنقدر روی بازوهایش گریه کرده بود که از اشک پاک و سفید شده بود. آنگاه شیطان عقب نشینی کرد و زود آنجا را ترک کرد. بعد از رفتن شیطان آسیابان گفت: فرزند عزیزم، با این رفتاری که تو داشتی من توانستم آنقدر مال و ثروت به دست بیاورم که برای تمام عمر از تو مثل گوهری گرانبها نگهداری کنم. دختر گفت: من دیگر نمیتوانم در این خانه بمانم. اینجا احساس امنیت نمی کنم. بگذار بروم و با کسانی باشم که بیشتر دلسوز من هستند. پدرش گفت: من تردید دارم که در دنیا چنین آدم‌هایی هم وجود داشته باشند. اما بالاخره به او اجازه داد که برود. دختر یک روز صبح زود هنگام طلوع آفتاب راه سفر را در پیش گرفت. تمام روز بیان که غذایی بخورد پای پیاده راه رفت. شب که شد به باغ‌های سلطنتی رسید. زیر نور ماه درختان زیادی دیده می‌شد که شاخه هایشان زیر سنگینی بار میوه ها خم شده بودند. دور تا دور باغ خندقی پر از آب کشیده بودند و دخترک نمی توانست به میوه ها دست پیدا کند. او که در طول روز هیچ چیزی نخورده بود، آنقدر گرسنه بود که فریاد زد: کاش می توانستم کمی میوه بچینم. اگر چیزی برای خوردن پیدا نکنم می میرم. بعد به درگاه خداوند دعا کرد که او را یاری دهد. در آن دم فرشته‌ای ظاهر شد و روی خندق پلی زد تا دخترک بتواند از آن عبور کند. وقتی دختر وارد باغ شد، فرشته با او بود. ولی او فرشته را نمی دید. دختر به طرف درختی پر از گلابی‌های زیبا رفت و نمی دانست که میوه‌ها همه شمرده شدند. دختر چون دست نداشت نمی توانست میوه بچیند. رفت کنار یک درخت، دهانش را به شاخه‌ای نزدیک کرد و یکی از میوه ها را خورد. باغبان که دید فرشته‌ای در کنار دختر ایستاده، فکر کرد او یک شبح است و از ترس بی آنکه حرفی بزند یا تکانی بخورد سر جای خودش میخکوب شد. دخترم که گرسنگیش برطرف شده بود، رفت میان بوته ها دراز کشید و آرام خوابید. صبح روز بعد، پادشاه که مالک باغ بود برای سرکشی به باغ آمد. او وقتی به درخت گلابی رسید و گلابی ها را شمرد، دید که یکی کم است. اول فکر کرد لابد آن یک گلابی روی زمین افتاده، اما بعد متوجه شد که اینطور نیست. باغبان را صدا زد و پرسید: چه شده است؟ باغبان گفت: دیشب شبحی در باغ بود که دست نداشت. او با دهانش میوه‌ای را کند و خورد. پادشاه پرسید: شبح چطور توانسته است از روی خندق عبور کند؟ تازه بعد از خوردن چطور از این باغ بیرون رفته؟ باغبان در جواب گفت: یک نفر با روپوش سفید مثل برف از آسمان آمد، پلی درست کرد و جریان آب را متوقف کرد. شبح از روی پل عبور کرد و وارد باغ شد. فکر کنم یک فرشته بود. من از ترس زهره ترک شده بودم و نمی توانستم چیزی بپرسم یا فریاد بزنم. او به محض اینکه یک دانه میوه خورد غیبش زد. پادشاه گفت: آنچه را به من گفتی نزد کسی بازگو نکن. من امشب خودم برای سرکشی می آیم. همین که هوا تاریک شد، پادشاه وارد باغ شد. او وزیرش را نیز به همراه خود آورده بود. هر دو ساکت زیر درختی نشستند و باغبان هم کنار آنها ایستاد. نیمه های شب دختر از میان بوته ها بیرون خزید. رفت کنار درخت گلابی و یکی از گلابی ها را بی آنکه بچیند خورد. در آن مدت فرشته با لباس سفید در کنار او ایستاده بود. وزیر به طرف شبح رفت و گفت: شما اهل زمین هستید یا از آسمان فرود آمده اید؟ جن هستید یا انس؟ دختر در جواب گفت: نه، من روح نیستم. من بنده ضعیفی هستم که جز خدا همه مرا ترک کردند. با
پادشاه نیز وارد صحبت شد و گفت: اگر دختر مهربانی باشی، هرچند همه تو را تنها گذاشتن، من تو را تنها نخواهم گذاشت. دختر جوان را به قصر پادشاه بردند. او بسیار زیبا و مهربان بود و پادشاه با تمام وجود عاشق او شد. شاه دستور داد برایش دست‌های نقره‌ای بسازند و طولی نکشید که آن دو در مراسمی با شکوه با هم ازدواج کرد. یک سال بعد از ازدواج، پادشاه مجبور شد به جبهه جنگ برود. او همسر جوانش را به مادرش سپرد. مادرش قول داد که با او مهربان باشد و احوال او را مرتب به پادشاه گزارش بدهد. چیزی نگذشت که ملکه پسری به دنیا آورد. مادر پادشاه بلافاصله نامه‌ای نوشت و با یک پیک برای پادشاه فرستاد تا خبر هر چه زودتر به گوش او برسد. پیک بیدرنگ راهی شد، اما بعد از اینکه مدتی طولانی راه رفت، خسته شد و کنار جویباری نشست تا استراحت کند. اما طولی نکشید که خوابش برد. شیطان که همیشه در صدد صدمه زدن به ملکه بود، از راه رسید. آهسته نامه پیک را ربود و به جای آن نامه دیگری گذاشت. در آن نامه نوشته شده بود که ملکه بچه ناقص به دنیا آورده است. پیک بی خبر از ماجرا نامه را نزد پادشاه برد و پادشاه از خواندن آن سخت ناراحت و افسرده شد. با وجود این در جواب نامه نوشت که از ملکه نهایت مراقبت را به عمل آورند تا او برگردد. شیطان نابکار در راه برگشت نیز مراقب پیک بود و وقتی او به خواب رفت، نامه مهرامیز پادشاه را با نامه دیگری عوض کرد که در آن دستور داده شده بود ملکه و فرزندش را نابود کنند. مادر پیر از خواندن نامه وحشت کرد. او نمی توانست بپذیرد که پادشاه چنین کار وحشتناکی را به او واگذار کرده باشد. او بار دیگر نامه‌ای به پادشاه نوشت، اما چون شیطان دخالت می کرد و نامه ها عوض می شد، پیرزن در واقع جواب مشخصی دریافت نکرد. آخرین نامه از همه بدتر بود. در آن نوشته شده بود چنانچه مادر بچه مقاومت کرد، زبان بچه را ببرند و چشم مادر را درآورند. مادر پادشاه مهربان تر از آن بود که بتواند آن دستورها را اجرا کند. او در حالی که چشمانش از ناراحتی پر از اشک بود به ملکه گفت: من نمی توانم طبق میل پادشاه تو و فرزندت را بکشم، ولی نباید بگذارم شما در اینجا بمانید. با بچه‌ات به هر جای این دنیای بزرگ که دلت می خواهد برو، ولی به اینجا بر نگرد. بعد بچه را به پشت عروسش بست و زن بیچاره با چشمانی پر از اشک آنجا را ترک کرد. زن پس از طی مسافتی به جنگلی انبوه رسید و نمی دانست از کدام مسیر به راهش ادامه دهد. او شروع کرد به دعا و نیایش و طلب کمک کرد. وقتی دعا کردنش تمام شد و برخاست، چشمش به کلبه ای افتاد که پنجره هایش روشن بود. تابلوی کوچکی بر دیوار کلبه دیده می شد که روی آن نوشته بودند: این خانه برای کسی که در آن زندگی می کند جای امنی است. بانوی با لباس سفید مثل برف از کلبه بیرون آمد و گفت: همسر پادشاه، خوش آمدید. بعد او را به داخل کلبه راهنمایی کرد. همان زن بچه را از پشت مادر باز کرد و در آغوش گرفت. بعد آرام آرام او را خواباند و در تخت خوابی در اتاق مجاور گذاشت و نزد مادر بچه برگشت. زن بیچاره با مهربانی به آن بانوی برفی نگاه کرد و گفت: شما از کجا می دانستید من یک ملکه هستم؟ بانوی برفی جواب داد: من فرشته نیکوکار هستم و مأموریت دارم از تو و فرزندت حمایت کنم. ملکه سالها با آرامش در آنجا زندگی کرد و چون سخت پرهیزگار بود، دستهای قطع شدهش رشد کرد و مثل روز اول شد. پسرش هم مایه راحتی و دلخوشی او بود.
حالا بشنوید از پادشاه. بعد از اینکه ملک قصر را ترک کرد، طولی نکشید که پادشاه برگشت و هنوز از گرد راه نرسیده سراغ زن و فرزندش را گرفت. مادر پیر شاه گریه کنان گفت: تو چه آدم بدی هستی؟ از یک طرف برایم نامه های وحشتناک می نویسی و دستور کشتن آن دو بیگناه را می دهی، از آن طرف سراغ زن و فرزندت را می گیری؟ پادشاه که از حرف های مادرش سر در نمی آورد منظورش را پرسید. مادر پیر نامه هایی را که به وسیله شیطان عوض شده بود به پادشاه نشان داد. پادشاه از شدت ناراحتی به خاطر از دست دادن زن و فرزند به گریه افتاد. پیرزن که دلش سوخته بود مژده داد: اینقدر ناراحت نباش، آنها هنوز زنده اند، من آنها را به قتل نرساندم. زن و فرزند شما در جایی از این دنیای پهناور سرگردانند، ولی از خشم شما می ترسند و به اینجا بر نمی گردند. پادشاه گفت: من برای یافتن آنها هر چهار گوشه زمین را زیر پا می گذارم. خور و خواب را بر خود حرام می کنم و حتی اگر از گرسنگی تلف شوم از پا نمی نشینم تا همسرم را پیدا کنم. پادشاه با این عهد سفر خود را آغاز کرد. او 7 سال آزگار صخره ها، دره ها، کوه ها و جاده ها را پشت سر گذاشت، ولی از همسرش اثری نیافت. دست آخر پنداش که آن دو از گرسنگی تلف شدند و او تا قیامت همسر و فرزندش را نخواهد دید. او بالاخره وارد جنگلی بزرگ شد که کلبه کوچک در آن قرار داشت. تابلوی به دیوار کلبه آویخته بود که این عبارت بر آن به چشم می‌خورد: این خانه برای کسی که در آن زندگی می‌کند جای امنی است. پادشاه داشت این کلمات را می‌خواند که بانوی سفید پوش از کلبه بیرون آمد، دست او را گرفت و به داخل کلبه برد. آن بانو گفت: ولی نعمت من پادشاه بزرگ، خوش آمدید، ولی دلیل آمدنتان چیست؟ پادشاه جواب داد: من 7 سال آزگار است که به امید یافتن همسر و فرزندم همه جای دنیا را زیر پا گذاشتم، ولی موفق نشدم آنها را بیابم. آیا شما می توانید کمکم کنید؟ بانوی سفید پوش گفت: بفرمایید بنشینید، اول چیزی بخورید و بنوشید. پادشاه که خیلی خسته بود با رغبت قبول کرد. او دلش می‌خواست کمی رفع خستگی کند. دراز کشید و خوابش برد. بانوی سفید پوش روی او را پوشاند. آنگاه به اتاقی رفت که ملکه و فرزندش در آن بودند. بانوی سفید پوش به ملکه گفت: به اتاق مجاور بروید، همسرتان آمده است. ملکه بیرون رفت. او هنوز ناراحت بود، چون آن نامه های خشونت آمیز را که به مادر پادشاه نوشته شده بود به یاد داشت و نمی دانست که پادشاه هنوز دوستش دارد. وقتی ملکه وارد اتاق شد، پارچه از روی صورت پادشاه کنار رفته بود. ملکه به پسرش گفت که صورت او را بپوشاند. پسرک نزدیک رفت و آهسته پارچه را روی صورت مرد غریبه کشید. پادشاه که سخت خواب‌آلود بود فقط صداها را می شنید. سرش را تکان داد و پارچه دوباره عقب رفت. ملکه گفت: پسرم، روی پدرت را بپوشان. پسر برگشت و با تعجب گفت: مادر عزیزم، چطور می توانم روی پدرم را بپوشانم؟ من که پدری در این دنیا ندارم. تو به من آموخته ای پدر ما در آسمان هاست و من تصور می کردم خدا پدر من است. این مرد غریبه پدر من نیست، من او را نمی شناسم. پادشاه که در حالت میان خواب و بیداری این حرف ها را می شنید پرسید: شما که هستید؟ ملکه جواب داد: من همسر شما هستم و او هم فرزند شماست. پادشاه با حیرت به او نگاه کرد و گفت: چهره شما و صدای شما همان است که بود،
ولی همسر من دستهای نقره‌ای داشت، در حالی که دستهای شما طبیعی است. زن جواب داد: به لطف خداوند دستهای من دوباره رشد کردند. پادشاه هنوز مشکوک بود که بانوی سفید پوش وارد شد و دستهای نقره‌ای ملکه را به پادشاه نشان داد. شاه بیدرنگ پی برد که او همان همسر عزیز و گم شده اش است و پسرک هم فرزند اوست. او غرق در شادی آن دو را در آغوش گرفت و فریاد زد: انگار بار سنگینی را از دوش من برداشتند. پادشاه به همراه زن و فرزندش به قصر بازگشت و جشن باشکوهی به راه انداختند. اگر از این داستان لذت بردید، ویدیو رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. کانال رو که سابسکرایب کردید در کامنت ها برامون بنویسید من سابسکرایب کردم. روشن کردن زنگوله یادتون نره.